درختی را که در غیر فصل بار بدهد باید از ریشه درآورد. روزی بود و روزگاری بود، زمستان و برف بود. صاحب باغ که از خانه ماندن خسته شده بود با خودش گفت برم به باغم سری بزنم. به باغش رفت. برف روی زمین نشسته بود. باغبان گفت 2-3 ماه دیگر درختانم دوباره به بار می نشیند. ناگهان چشمش به درخت انجیری افتاد که بر شاخه هایش چند تا انجیر رویده بود. باغبان با تعجب گفت نکند خواب می بینم. این فصل و میوه انجیر؟ باغبان با خودش گفت بهتر است میوه ها را به پادشاه هدیه کنم تا جایزه‌ای به من بدهد. با این فکر به طرف قصر پادشاه راه افتاد. دربانها پرسیدند با شاه چه کار داری؟ باغبان گفت آمدم هدیه مخصوص به شاه تقدیم کنم. شاه از دیدن انجیرها خوشحال شد. 2-3 تا انجیر خورد و گفت از این باغبان در قصر پذیرایی کنید تا برگردم. باغبان فکر کرد که شاه برمیگردد و جایزه خوبی بو میدهد. موضوع این بود که شاه به شکار میرفت. شکار شاه چند روزی طول کشید. وقتی به قصر برگشت دلخور و ناراحت به اتاق خوابش رفت، چون نتوانسته بود شکار کند. کسی هم جرأت نکرد درباره باغبان با او حرفی بزند. چند روز گذشت. صاحب باغ با اعتراض گفت به شاه بگویید مرا مرخص کند. ولی آنها جواب درستی به او ندادند. باغبان صدایش بلند شد، داد و بیداد را انداخت و خودش را به در و دیوار کوبید. آنها هم ناراحت شدند و او را به عنوان دیوانه به تیمارستان فرستادند. صاحب باغ مدتها در تیمارستان ماند. دیگر کسی باور نمی کرد که او سالم است و دیوانه نیست. از قضای روزگار یک روز شاه با درباریانش برای بازدید از تیمارستان به آنجا رفت. باغبان او را دید و تمام ماجرا را برای شاه تعریف کرد. شاه خندید و گفت چه سرنوشت بدی داشته ای. حالا دستور میدم که تو را آزاد کنند و بعد تو را به خزانه من ببرند و هر چه خواستی بردار. باغبان به خزانه جواهرات شاه رفت. مدتی در خزانه گشت و به خزانه دار گفت آنچه من میخواهم در اینجا نیست. پرسیدند تو چه میخواهی؟ باغبان گفت به دنبال یک تبر تیز و یک جلد قرآن میگردم. خبر به پادشاه رسید. باغبان را صدا کرد و گفت چرا به جای جواهرات تبر و قرآن میخواهی؟ صاحب باغ گفت تبر را به دلیل این میخواهم که با خود به باغ ببرم و درختی را که بی موقع میوه داد و مرا به این درد و رنج انداخت ببرم و قرآن را هم به این دلیل که پیش فرزندانم ببرم با آنها را به قرآن قسم بدهم که به طمع مال و دنیای و جایزه به کارهایی مثل کاری که من کردم دست نزنند. از آن به بعد به کسی که میخواهد محبت و لطف بیموقع انجام دهد میگویند درختی را که در غیر فصل بار بدهد باید از ریشه درآورد. حق یارتان.